به شما دوستان عزیز خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف بسیار جذاب و زیبای دیگه، موتیف گل آفتابگردون که به شدت این کار برجسته هستش، فوق العاده زیبا، که من اون رو توی 4 رنگ این موتیف های زیبا رو بافت زدم و در نهایت 2 موتیف بافتم و اونو تبدیل به یک کیف بسیار زیبا کردم. کای بسیار زیبای سرخسی، فوق العاده است این کار زیبا. اندازه این موتیفمون دوستان یک موتیف مربع 20 سانتی متری هستش. با کانوای چلسی اون رو بافتم و قلاب شماره 3.5 میل. بسیار بسیار مناسب برای کوسن، فوق العاده است این کار. امیدوارم که از بافت این کار زیبا هم خوشتون بیاد و همچنان من رو در ویدیوهای بعدی هم همراهی بفرمایید. مرسی که با من همراه هستید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. برای شروع کارمون ابتدا گره میزنیم سر قلابمون و 1 2 3 زنجیره میزنم. میام بست میزنم روی اولین زنجیره و به این شکل اینجا یک حلقه درست کردم. حالا 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 15 تا پایه بلند توی این حلقه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم بشه 16 تا پایه بلند. بعد از اینکه 16 تا پایه بلند کامل شد میایم بست میزنیم روی 1 2 3 سومین زنجیره شروع رجم و به این صورت رج رو به پایان میرسونم. حالا برای شروع رج دوم با همین رنگ ادامه میدم. 1 زنجیره میزنم دور همین پایه که الان بست زدم، 3 تا زنجیرم بود دیگه. میام 2 تا پایه متوسط به صورت برجسته از رو میبافم. 1 و 2. پایه بعد تکرارش میکنم. 1 و 2. توی این رج دور همه پایه بلندهای رج قبل 2 تا پایه متوسط میبافیم به صورت برجسته از رو و اون رو تکرارش میکنیم. به این صورت، به صورت برجسته از رو 2 تا پایه متوسط یک جا کامل کنیم. به این صورت پایه برجسته هام رو که بافتم میام بست میزنم روی اولین پایه برجسته که بافته بودم و به این صورت نخم رو قطعش میکنم. خب من شروع رج سوم با رنگ زردمون کارمون شروع میکنم. دوستان ببینید پشت بافتمون اون گندمی هایی که از رج اولمون باقی مونده، چون که اینجا پایه برجسته بافتیم گندمی های پشتش هست. خب روی یکی از اونها فرقی نمیکنه از کجا، نخمون رو وصل میکنیم. یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. حالا میام این زنجیره اول که هیچی رها میشه، از روی زنجیره دوم شروع به بافت میکنم. 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 روی 2 تا پایه و 2 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 و پایه آخر از زنجیره ها، در واقع زنجیره اول هم حساب میشه، میام یک پایه کوتاه میبافم. به این صورت یک گلبرگم رو بافتم. حالا روی خود پایه قهوه‌ای رنگم که ابتدای کوتاه بافته بودم میام یک پایه بست میبافم. روی پایه بعدی یک پایه کوتاه میبافم. 7 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. باز رو تکرار میکنم. پایه اول که رهاست از روی زنجیره دوم 1 2 پایه متوسط و 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3
پایه آخر یعنی زنجیره آخر یا زنجیره اول از ابتدا یک پایه کوتاه میبافم. رو خود پایه قهوه‌ای رنگم که کوتاه بافته بودم یک پایه بست میزنم. روی پایه بعدیش یک پایه کوتاه 7 تا زنجیره و به همین صورت گلبرگ‌هام رو کامل میکنم. در نهایت ما باید 16 تا گلبرگ داشته باشیم. کامل کنیم. خب بعد از اینکه رج رو به اتمام رسوندیم، ببینید من دست آخر رو تو خود پایه زدم و میام روی گلبرگ اولم بافت رو ادامه میدم به این صورت که روی پایه اول یک پایه کوتاه میبافم و باید 5 تا پایه متوسط ببافم. شروع میکنیم. 1 2 و 3 4 و 5 تا پایه متوسط که بافتم. حالا ببینید این قسمت بالای پایه رو اینجا رو میگیرم و 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2 1 2 زنجیره همونجا تکرار میکنم. 2 تا کوتاه 1 و 2 و بافت رو به قرینه تکرار میکنیم. از پایه بعد شروع میکنم و 5 تا پایه متوسط. 1 2 3 4 و 5. پایه بعدی یک پایه کوتاه. خب و میام روی همین پایه ابتداییم دوباره یک پایه بست میزنم. ببینید این میشه شکل گلبرگم و این رو روی 16 تا گلبرگ تکرار میکنم. یکیشو که بافتم رو 15 تای بعدی و بافت رو ادامه میدم. ابتدا روی گلبرگ بعدی با یک پایه کوتاه و 5 تا پایه متوسط. 1 2 3 4 و 5 تا 1 2 کوتاه 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه کوتاه میبافم. بافت رو تکرار میکنم. از روی پایه بعدی 5 تا پایه متوسط. 1 2 3 4 و 5. پایه آخر یک پایه کوتاه میبافم. در فضای اول بافتمون پایه قهوه‌ای در واقع یک پایه بست میزنم. ببینید این میشه شکل گلبرگامون و بافت رو تکرار میکنم. روی اولین پایه گلبرگ بعدی یک پایه کوتاه و روی گلبرگ بعدی بافتمون رو به همین صورت تکرار میکنم. ببینید 2 تا گلبرگم کامل شده. ادامه میدم. خب من رج رو به اتمام رسوندم و نخ زردم رو قطعش کردم. حالا برای شروع رج پنجم میام با رنگ سفیدمون. کارمون از پشت بافت هست. میخوایم اونو تبدیل کنیم به یک مربع. به این صورت که روی این 4 تا گلبرگ رو در نظر داشته باشید. گلبرگ اول این پایین نخی رو که اینجا دارم میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7. خب ببینید کجا بود؟ از اینجا 1 2 3 4. این 4 تا گلبرگ رها میشه. روی گلبرگ چهارم دوباره همین پایین گلبرگ رو نخش رو میگیرم. یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. ادامه میدم. 1 2 3 4. روی گلبرگ چهارم دوباره میام این پایین نخش رو پیدا میکنم میگیرم و یک پایه کوتاه 1 2 3 4 5 6
7 زنجیره، 1 2 3 4 گلبرگ رها. روی گلبرگ چهارم نخش رو میگیرم، یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره، 4 تا گلبرگ میمونه، 1 2 3 4 گلبرگ ها که رهاست، همون جایی که اومدیم کوتاه اول رو بافتیم سرش یک پایه بست میزنیم به این صورت. 1 2 3 4 تا فضای 7 زنجیره‌ای داریم. حالا برای شروع رج ششم ببینید من دستم رو به این طریق میگیرم که بافتم به رو بیافته. خب میام همین جایی که الان روی این کوتاه بست زدم 1 2 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 3 زنجیره تکرارش میکنم همونجا، 2 تا پایه بلند، 1 و 2. میام توی فضای زنجیره‌ای 7 تا پایه بلند اینجا میبافم. 1 2 عذر میخوام و 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه بلند که اینجا بافتم دوباره میام روی پایه کوتاه هم بافت رو تکرار میکنم. یک پایه بلند، 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند دیگه، 1 و 2 و بافت رو تکرار میکنم. درون فضای زنجیره‌ای بعدی 7 تا پایه بلند میبافم و بافت رو به این صورت کامل میکنم. پس چی شد؟ توی همه فضاهای زنجیره‌ایمون 7 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه بلند رو که بافتم میام روی پایه کوتاه سفید رنگم 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند و در فضای زنجیره‌ای بعدش 7 تا پایه بلند میبافم و به این روش بافت رو کامل میکنم. در آخر رجمون ببینید شکل بافتمون رو. در آخر رج میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره‌ای که برای شروع رج داشتیم که حکم یک پایه بلند رو برامون داشت. خب حالا من برای شروع رج هفتم میام همینجا میخوام یک پایه بلند ببافم. میتونید با 3 تا زنجیره شروع کنید یا اینکه مثل من به این روش پایه بلند ایستاده شروع رج ببافید. پایه بعدی رو هم یک پایه بلند میبافم، یعنی 2 تا پایه بلند بافتم. میام تو فضای زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میبافم، 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند، 1 و 2. حالا میام روی این پایه ها تا به گوشه بافتم برسم، میشه 11 تا پایه دارم. روی 11 تا پایه هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و 11. به این صورت از این قسمت از بافت گوشه بعد از بافت گوشه 11 تا پایه بلند بافتم. تو فضای زنجیره‌ای گوشه تکرار میکنم 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره همونجا 2 تا پایه بلند، 1 و 2 و بافت رو تکرار میکنم از روی اولین پایه بلند
روی 11 تا پایه یا هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 3 و به همین روش 11 تا پایه بلندم رو میبافم تا به گوشه برسم. به گوشه که رسیدم بافت گوشه میرم 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 2 تا پایه بلند. کامل کنیم. به آخر رج هم که رسیدم گوشه رو رفتم. این قسمت ما 2 تا پایه بلند رو اول بافته بودیم دیگه، پس باید 9 تا پایه بلند دیگه هم ببافم و این رج رو به پایان برسونم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و 9. بست میزنم روی اولین پایه بلندم. اگه 3 تا زنجیره بافتید به سومین زنجیرتون بست بزنید به این صورت. حالا برای شروع رج هشتم یک بار دیگه باید همین بافتی رو که اینجا رفتم تکرار کنم. میتونید با 3 تا پایه بلند شروع کنید یا مثل من با پایه بلند ایستاده شروع رج ببافید. تا به گوشه برسیم 4 تا پایه است. 4 تا پایه بلند میبافیم. 1 2 3 و 4. به گوشه که رسیدیم تکرارش میکنیم. 2 تا پایه بلند، 1 و 2، 1 2 زنجیره روی در همون فضا 2 تا پایه بلند دیگه بافتم و بافت رو تکرار میکنم. 2 4 6 8 10 12 14 15. روی 15 تا پایه بعد هر کدوم باید یه دونه پایه بلند ببافم. به این صورت 15 تا پایه بلند رو که بافتم میام توی فضای زنجیره‌ای، توی فضای گوشه تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند، 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 و 2 و از روی اولین پایه شروع میکنم. 15 تا پایه بلند دیگه میبافم و به همین صورت بافتم رو دور تا دور کارم کامل میکنم. یعنی در واقع من 3 رج به این شکل بافت زدم. خب رج رو که به انتها رسوندم، ببینید ما 3 رج بافتیم. این مدل الگوی بافت رو 1 2 3 میایم بست میزنیم روی اولین پایه بلندمون یا اگه 3 تا زنجیره است که به سومین زنجیره شروع رج. برای شروع رج نهممون حالا ادامه میدیم با همین رنگ. 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، 1 زنجیره برای فاصله. پایه بعدی رو رها میکنم. میخوایم چند رج توری بافی بریم. پایه بعد 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره. پایه آخر هم رها میشه. میام توی فضای زنجیره‌ای گوشه 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 1 زنجیره و 1 بار دیگه هم تکرار 1 پایه بلند، 1 زنجیره. ببینید توی فضای زنجیره گوشه 4 بار تکرار کردم. در واقع گوشه اصلیمون میشه این فضا اینجا که توی رج بعد باید این بافت رو دوباره همین اینجا تکرار کنیم. خب ادامه میدم بافتم رو. 1 پایه رو دوباره رها میکنم. پایه اول رها میشه. از روی پایه بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه بلند، 1 زنجیره و این الگو رو تکرارش میکنم. 1 پایه رها میشه. پایه بعد 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه رها، بعدی 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه رها. تکرار میکنم این رو تا به گوشه بافتم برسم. 1 پایه رها، 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 پایه میمونه که رها میشه. در فضای زنجیره گوشه تکرار میکنم. 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 4 بار تکرار میشه.
یک پای بلند یک زنجیره و یک پای بلند یک زنجیره و در ادامه اولین پای رها میشه از روی پای بعدی یک پای بلند یک زنجیره یک پای رها یک پای بلند یک زنجیره و به همین روش این الگو رو من تکرار میکنم. ببینید دوستان توی این رج ما باید توی هر ضلعمون غیر از گوشه بافتم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا پایه بلند دارم به غیر از گوشه بافتم. خب توی هر ضلع پس اینو دقت داشته باشید که اشتباه نشه. کامل کنیم. خب رج رو به پایان رسوندم. آخر رج بست میزنیم به اولین پایه بلند یا سومین زنجیره شروع رج. خب رج دهم هم باز هم رج توری بافی هست. 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند یک زنجیره برای فاصله. حالا روی پایه بلند هامون فقط یک پایه بلند میبافیم یک زنجیره، دیگه در فضای زنجیره چیزی نمیبافیم. یک پایه بلند یک زنجیره به این صورت. و ببینید این گوشه بافتم هست. گوشه بافتم پایه اول و دومش رو هر کدوم یک پایه بلند میبافیم به فاصله یک زنجیره به این صورت. خب حالا این فضای زنجیره دوم گوشه میشه گوشه بافت من. تکرار میکنم اینجا یک پایه بلند یک زنجیره 4 بار تکرار میکنم. یک پایه بلند یک زنجیره یک پایه بلند یک زنجیره و پایه بلند چهارم یک زنجیره. پس این شد گوشه بافتم. خب حالا در ادامه از روی اولین پایه بلندم شروع به بافت میکنم. یک پایه بلند میبافم یک زنجیره از روی اولین پایه بلندم بود. پایه بعد یک پایه بلند یک زنجیره پایه بعد یک پایه بلند یک زنجیره و اون رو ادامه میدم تا به گوشه. خب به این صورت من بافت رو به گوشه رسوندم. ببینید الان اینجا قرار هست توی این فضا بشه گوشه بافت من. خب من الان گوشه رو هنوز نبافتم. میام این قسمت این 4 تا پایه بلندی رو که توی گوشه بافتم به این کار ندارم. از بعد از اون از اولین پایه شروع میکنم به شمردن. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا به غیر از گوشه بافت ما توی هر ضلع 13 تا پایه بلند میبافیم. حالا به گوشه که رسیدم یک پایه بلند یک زنجیره یک پایه بلند یک زنجیره 4 بار تکرارش میکنم. یک پایه بلند یک زنجیره و پایه بلند چهارم رو هم که بافتم یک زنجیره میزنم. از روی اولین پایه بلندم شروع به بافت میکنم. یک پایه بلند یک زنجیره پایه بعد یک پایه بلند یک زنجیره و به همین روش خب بافت رو تکرار میکنم. 13 تا پایه بلند میبافم تا به گوشه برسم به فاصله یک زنجیره و بافت رو به این روش کامل میکنم. خب به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم میایم بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج ما. برای شروع رج 11 یک رج دیگه هم میخوایم این رج توری بافیمون رو ادامه بدیم. پس تکرار میکنیم 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند یک زنجیره به عنوان فاصله. روی پایه بلند تام هر کدوم یک پایه بلند یک زنجیره. رجی رو که در دو رج قبل بافتیم در واقع داریم تکرار میکنیم. تفاوتش در این هست که تعداد پایه هامون توی هر رج به همون اضافه میشه. به این صورت بله 2 تا پایه اول گوشه هم به همین صورت میبافیم. یک پایه بلند یک زنجیره. ببینید من الان اینجا 2 4 6 8 تا بافتم تا به گوشه رسیدم. در فضای زنجیره یک گوشه یک پایه بلند یک زنجیره 4 بار تکرار میکنم توی فضای زنجیره گوشه. یک پایه بلند یک زنجیره و این هم چهارمیش یک پایه بلند یک زنجیره شد گوشه بافتم. خب حالا ادامه میدم. بافت تکرار است همونطور که گفتم. از روی اولین پایه بلندم شروع به بافت میکنم. یک پایه بلند یک زنجیره
پایه بعد یک پایه بلند یک زنجیره و تکرارش میکنم. توی این رج ما توی هر ضلعمون، یعنی ببینید از این گوشه، این که فضای گوشه است، از این پایه بلند. حالا اینو کامل کنیم تا به اینجا برسیم. رو هر کدوم یک پایه بلند یک زنجیره. خب من بافت رو تا به گوشه رسوندم. ببینید دوستان، این 4 تا پایه بلند که توی گوشه بافتیم به فاصله یک زنجیره هیچی. از اینجا شروع به شمردن میکنم. ببینید از اولین پایه بلندی که اینجا بافتم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 تا به گوشه بخوام برسم. از این گوشه تا اون گوشه توی هر ضلع پس 16 تا پایه بلند دارم به فاصله یک زنجیره. در فضای زنجیره گوشه هم که یک پایه بلند یک زنجیره رو 4 بار تکرارش میکنم. 3 و 4 یک زنجیره. از روی اولین پایه بلند یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره و روی همه پایه ها تکرار میکنم. توی هر ضلع 16 بار تکرار میکنم. یک پایه بلند یک زنجیره. خب به این صورت این الان شکل گوشه بافتم هست. کاملش کنیم. خب رج رو به پایان رسوندیم و نخمون رو قطع کردیم. دوستان دقت داشته باشید که توی ضلع آخرمون به غیر از فضای زنجیره گوشه همونجور که گفتم 16 تا پایه بلند داریم به فاصله یک زنجیره. بعد شروع رج 12 با رنگ سبزمون میخوایم برگای بافتمون رو ببافیم از فضای زنجیره گوشه. ببین فضای زنجیره گوشه میشه بعد از توی دومین فضا بعد از دومین پایه بلند. ببینید این قسمت 1 2 پایه بلند تو فضای دوم. خب نخم رو میام وصلش میکنم. یک پایه کوتاه میبافم، 2 تا کوتاه توی فضای گوشه میبافم. روی 2 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. عذر میخوام، روی پایه ها نه، در فضا 1 و 2. حالا ببینید پایه بعدی هم میخوام بافت بزنم. بافت به صورت بافت کشیده هست، به صورت پایه پفی، ولی خب پفی نیست، بافت کشیده است. ببینید پایه بعد رو که قرار هست بافت بزنم میام روی رج قبلی، توی رج 11 دور این پایه به این صورت قلاب رو میگیرم، نخ کشیده 1 2 3. 2 تا یکی نمی کنم، همه رو نگه میدارم. دوباره پایه بعدی که میخوام بافت بزنم میام توی 2 رج قبلش، یعنی توی رج 10. ببینید این رج 12 11 رج 10. خب یه جوری بافت بزنید. ببینید این فضای گوشه ما توی این 2 تا قسمت نباید بافت سبز داشته باشیم. اینجا بافت. پس میام توی این پایه اینجا 1 نخ کشیده 2 و میتونید قلابایی رو بگیرید که اینجوری دست تولیپ نباشه یا قلاب مخصوص بافتای تونستی که راحت تر بافت بزنید. پایه بعدی رو که میخوام بافت بزنم میام توی رج 11 1 2 3. این صورت حالا همه رو با هم یکی میکنم و با یک زنجیره بافت رو جمعش میکنم. خب به این صورت. و از پایه بعد میشه توی این فضایی که بافت آخر رو زدم یک کوتاه، بعدی هم یک کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه میبافم و بافتم رو تکرار میکنم. میام روی پایه بعد توی رج قبلش 1 نخ کشیده 2 و 3. پایه بعد میشه توی 3 رج قبل توی رج 10 1 2 3. پایه بعد این قسمت رو میگیرم 1 2 و 3. حالا همه رو با هم به این صورت یکی میکنم، با یک زنجیره کار رو میبندم. 1 2 زنجیره میزنم، تکرار میکنم. و بعد این توی هر ضلعمون 4 بار از این مدل بافت رو داشته باشیم. خب پایه بعد 1
2 و 3. پایه بعد میفته توی این قسمت، توی سرج قبلش. 1 2 نخ که کشیده تر باشه بافت زیباتری داره. 3 پایه بعد این قسمت توی رج قبل. 1 2 و 3. حالا همه رو با هم یکی میکنم. یک زنجیره، 2 تا پایه کوتاه. 1 و 2. ببینید این میشه شکل بافت. یک بار دیگه تکرار. 1 2 و 3. خب پایه بعد رو ببینید کجا میخوام بافت بزنم. الان این پایه این رج میشه، توی این نباید بافت بزنم، میام اینجا. ببینید این قسمت، چون توی فضای گوشه نباید برم. 1 2 3 پایه بعد این قسمت. 1 2 یعنی پایه بعد میشه پایه زیرش رو میگیرم. 3. به این صورت همه رو با هم یکی باید کنم. باز میخوام 2 و 3 یکی میکنم، با یک زنجیره بافت رو میبندم. 2 تا پایه میمونه، 2 تا پایه هر کدوم یک کوتاه. 1 و 2 در فضای زنجیره گوشه. حالا میام 2 تا پایه کوتاه 1 و 2. 1 2 زنجیره، همونجا 2 تا کوتاه 1 و 2. ببینید بافتمون رو من 4 بار این الگو رو رفتم. به این صورت دستمون هر چقدر که کشیده تر باشه بافتمون زیباتره و حالت کشیدگیش کمتر هستش. و در ادامه 2 تا پایه کوتاه 1 و 2. دوباره تکرار میکنم. یک بار اینجا هم تکرار کنم. پایه بعدی بافت زیرش. 1 2 3. پایه بعد میاد توی دو رج قبلش اینجا. 1 2 3. پایه بعد بافت توی رج قبلش میفته. 1 2 و 3. همه رو با هم یکی میکنم، با یک زنجیره اون رو جمع میکنم و 1 2 پایه کوتاه میبافم و به همین صورت دوستان بافت رو باید دور تا دوره کارم کامل کنم. خب من به این صورت رج رو به انتها رسوندم. 4 بار اون رو تکرار کردم. پشت بافتم هم به همون صورت هست. به فضای زنجیره گوشه که رسیدم 2 تا کوتاه ابتدای رج بافته بودم. حالا 2 تا پایه کوتاه 1 و 2 کوتاه می بافم و با یک پایه متوسط میام اتصال میدم کارم رو به اولین پایه کوتاه هم تا نخم وسط قرار بگیره. و برای شروع رج بعدی حالا اینجا ابتدا یک زنجیره میزنم توی همین فضا. میام فضای زنجیره‌ای 2 تا فضای زنجیره‌ای که نیست، فضای بستمه، 2 تا پایه کوتاه میبافم و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه کوتاه هم شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و روی هر کدوم از پایه ها یک پایه کوتاه میبافم و به این صورت بافت رو تا آخر ضلعم میبافم. به این صورت یک پایه کوتاه اون رو تکرارش میکنم. خب ببینید دوستان به این صورت من پایه کوتاه هم رو بافتم. یادمون نره روی خود این سرخسی ها هم حتما باید یک پایه کوتاه بافته بشه. به فضای زنجیره‌ای گوشه که رسیدم تکرار میکنم. 2 تا کوتاه 1 و 2. یک زنجیره همون فضا 2 تا پایه کوتاه میبافم و دوباره بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه
شروع به بافت میکنم. روی هر کدوم از پایه هام یک پایه کوتاه میبافم. به فضای زنجیره گوشه هم که رسیدیم بافت گوشه رو تکرارش میکنیم. به این صورت بافت رو ادامه میدم. میشه شکل گوشه بافتم. به همین روش. خب من بافتم رو به اتمام رسوندم. برای رج بعدی با رنگ سفیدم کارم رو ادامه میدم. از فضای تک زنجیره گوشه وارد میشم و 2 تا پایه کوتاه میبافم. 1 و 2. یک زنجیره میزنم. همونجا 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. این گوشه بافتمون هست دوستان که توی 3 گوشه دیگه این بافت باید تکرار بشه و از روی پایه بعدی لوپ پشتی هر کدوم از پایه ها رو میگیرم و روی اونها هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. به همین ترتیب پس روی همه پایه ها لوپ پشتی یک پایه کوتاه بافته میشه. در فضای زنجیره گوشه هم که بافت گوشه رو تکرار میکنم با 2 تا پایه کوتاه، یک زنجیره 2 کوتاه کامل کنیم. ادامه میدیم اون رو تا به انتهای کارمون و در بافت گوشه رو هم که در گوشه ادامه میدیم. خب دوستان من رج رو به انتها رسوندم. رج پایانی کارمون بود روی بافت موتیف و قطعش کردم. حالا اینجا میخوایم یک دوخت روی گلبرگ هامون بریم تا ایستایی بهتری داشته باشه. ابتدا گلبرگ ها رو با دست کاملا مرتبش میکنیم و سوزن مخصوص کانوامون رو هم همون نخ زرد رنگ رو میزنیم بهش و از انتهای یکی از گلبرگ ها به این صورت یک نخش رو فقط ابتدای بافتم رو میگیرم به این صورت و وارد پایه گلبرگ زیرش میشم و از روی گلبرگ بعدی دوباره یک نخش رو میگیرم و میام بیرون و به این ترتیب یک دوخت شلال میزنم و اون رو تکرار میکنم روی گلبرگ های بعدی. به همین صورت یک دوخت ساده هستش برای اینکه همونطور که گفتم گلبرگ هامون حرکت نکنه و ایستایی بهتری داشته باشه. اونها رو با نظم کنار هم قرار میدیم و به همین صورت با سوزن یک شلال خیلی کوچیک میزنیم تا بهتر ایستایی داشته باشه و اون رو تکرار میکنیم روی همه گلبرگ هامون به این صورت. خب ادامه بدیم اون رو. دوستان ممنون میشم که تا اینجای ویدیو که با من همراه بودید حتما کار رو لایک کنید و اگه سابسکرایب نکردی هم اون رو سابسکرایب کنید. به همین صورت اون رو کامل میکنم دور. خب ما جفت موتیفامون رو بافتیم آماده کردیم دوستان. ببینید بی نهایت زیبا و اندازش فوق العاده مناسب برای بافت کوسن. 2 تا دیگه اگه از این مدل رو ببافید میتونید کنارش بگذارید و یک کوسن ببافید. حالا ما میخوایم اینجا این رو کیف کنیم. خب پس برای اینکه این هم که ما رو کنار فعلا بذارم. خب برای این کارمون میخوایم اتصال بدیم موتیفمون رو. شما میتونید هم به نحوی اتصال بدید کارتون رو از پشت بافت. ببینید این الان روی بافت هستش دیگه، مثلا به این صورت از پشت بافت اتصال بدید که معلوم نباشه خط دوختتون. خب از گوشه بافت مثلا به این صورت شروع کنید و بافت رو برید با پای کوتاه که اتصالش معلوم نباشه. ولی من اینجا میخوام که از روی بافتم اتصال رو بدم. پس به این صورت رو به روی کار رو میذارم. روی کار به سمت خودمون هست، پشت بافت رو به یکدیگر هست. خب از روی گوشه بافتمون کارمون رو به این صورت شروع میکنیم. نخ رو وصل میکنیم، یک زنجیره، همونجا یک پای کوتاه لوپ پشتی بافتمون رو میگیریم به این صورت و یک پایه کوتاه میبافیم. روش‌های مختلفی هستش، حالا هر روشی که خودتون دوست دارید. تو پیج هم چند مدل گذاشتم اتصال موتیف ها رو به هم به این صورت. خب اتصال میدیم به این شکل دور تا دور کارمون رو تا به این قسمت. اگر هم خواستید این یک ردیفش رو که بافتید کار که به این صورت در اومد میتونید آستر هم اگه خواستید بهش
بدید. خب پس به این صورت من بافت رو به این صورت کامل میکنم دور تا دور. خب برای بند کیفمون من یه بند ساده رو که قبلا هم توی کارام آموزش داشتم باز همون رو تکرار میکنم. ابتدای بافتمون میایم یه گره سر قلاب، 2 تا زنجیره، یک بست روی اولین پایه زنجیره‌ای که زدیم. ببینید اینجا یک نخ برای من درست شده. این نخ رو میگیرم، دستتون رو صفر نگیرید، نختون بافتتون شل باشه. 2 تا نخ دارم، دوباره یک پایه کوتاه میبافم. حالا این 2 تا نخی رو که اینجا دارم میگیرم، کار ناخودآگاه میچرخه به پشت، یک پایه کوتاه، دوباره تکرارش میکنم. 2 تا نخی رو که دارم میگیرم، یک پایه کوتاه. به این صورت هر اندازه که دوست دارید میتونید بند کیفتون باشه اون رو ببافید. میتونید حتی بندهای آماده استفاده کنید دیگه، کاملا سلیقه، یا حالا بندهای متفاوت. اگه فکر میکنید نختون یه خورده نازکتره میتونید دولا کنید یا از نخ دیگه ای کمک بگیرید. خب به این صورت پشت و روی بافتمون هم یکسان هستش. به این شکل اون رو میبافیم. خب بعد از اینکه بند کیفمون رو به اندازه‌ای که می‌خواستیم بافتیم، نخمون رو یه خورده بلندتر میگیریم. ابتدای رج هم باید نخمون یه خورده بلندتر باشه که یادم رفته بگم، و میایم افه نخمون رو میایم داخل سوزن میکنیمش و به این صورت. خب حالا میخوایم وصلش کنیم این سگک رو به کارمون. ببینید به این صورت هست. این قسمت که باز میشه داخل کیف میره، این انتهای این رو هم به بندمون قرار هست بدوزیمش. به این صورت از داخل این حلقه پایینی ردش میکنم و به این صورت میارم روی بافتم و با همین نخم میام اون رو میدوزمش در واقع، و در نهایت وصلش میکنم به کیف. دو سمت کیف رو به همین صورت بند رو متصل میکنیم و میدوزیم. خب این از این. و در ادامه بعد از اینکه این کامل شد، این خیلی راحت میتونه گوشه بافتم قرار بگیره. و دوستان میتونید برای اینکه دکمه بذارید به لبه کیفتون، البته این از این آهن ربایی ها هست، مگنتیه، ولی که این به این صورت، ولی روی بافتم چون مشخص میشه شما میتونید یه لیبل چیزی اینجا براش در نظر بگیرید و به این صورت این هم این پشت قرار میگیره و چفت میشه. ولی شما میتونید مدلی رو که با سوزن بسته میشه دوخته میشه هم اون رو انتخاب کنید که حالا اونجا این رو من نداشتم، و به همین صورت بند رو متصل میکنیم. دوستان این هم از پایان کیف آفتابگردانمون فوق العاده جذاب و زیبا با یک بند بسیار زیبا وصلش کردم اون رو. این هم که درون بافتمون هست که حالا میتونید همونطور که گفتم یک دکمه هم اینجا بزنید. العاده این کار جذاب و زیبا و مناسب فصل تابستون. امیدوارم از این بافت این کیف زیبا و این موتیف بسیار زیباتر هم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم همچنان شما رو در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه روز دیگه یا آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.